کلید تمرین 13. 1. می شتابم، می شتابی، می شتابد. می شتابیم، می شتابید، می شتابند. خواهم شتافت، خواهی شتافت، خواهد شتافت. خواهیم شتافت، خواهید شتافت، خواهند شتافت. 2. می کوشم، می کوشی، می کوشد. می کوشیم، می کوشید، می کوشند. خواهم کوشید، خواهی کوشید، خواهد کوشید. خواهیم کوشید، خواهید کوشید، خواهند کوشید. 3. می یابم، می یابی، می یابد. می یابیم، می یابید، می یابند. خواهم یافت، خواهی یافت، خواهد یافت. خواهیم یافت، خواهید یافت، خواهند یافت. 4. می جوم، می جوی، می جود. می جویم، می جوید، می جوند. خواهم جوید، خواهی جوید، خواهد جوید. خواهیم جوید، خواهید جوید، خواهند جوید. 5. بر می چینم، بر می چینی، بر می چیند. بر می چینیم، بر می چینید، بر می چینند. بر خواهم چید، بر خواهی چید، بر خواهد چید. بر خواهیم چید، بر خواهید چید، بر خواهند چید. 6. در می آیم، در می آیی، در می آید. در می آییم، در می آیید، در می آیند. در خواهم آمد، در خواهی آمد، در خواهد آمد. در خواهیم آمد، در خواهید آمد، در خواهند آمد. واژه مرکب. هر روز او را در کتابخانه دانشگاه می بینم. دانه ها تازه و خوشمزه بودند. بلیت رفت و برگشت تا لندن چقدر است؟ کبوتران متحد و هماهنگ شدند. هر یک برای رهایی خود می کوشید. هیچ کس اسم او را نشنیده بود.